با رفتارهای منفی بچه‌ها چی کار بکنیم؟ یه بچه جیغ میزنه، یه بچه حرف زشت میزنه، یکی خیلی داد میزنه، یه بچه خواهر برادرش رو اذیت میکنه. این سوال رو خیلی از من میپرسید. لطفاً یه لحظه تمرکز کنید، اون رفتار منفی فرزندتون رو بیارید توی ذهنتون و ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. اگر کانال ما رو تا امروز سابسکرایب نکردید میتونید همراه و عضو همیشگی ما باشید با سابسکرایب کردن. اگه زنگوله رو فشار بدید به صورت آل در بیارید برای شما نوتیفیکیشن میاد. به محض اینکه ویدیو آپلود میشه شما در جریان قرار میگیرید و میتونید ویدیو رو ببینید. خب دوستای خوبم، ما میخوایم امروز در مورد رفتارهای منفی بچه‌ها صحبت بکنیم. اینکه چطوری میتونیم رفتارهای منفی رو از بین ببریم. سوالی که همیشه از من پرسیده میشه اینه که این رفتار منفی رو چطوری از بین ببریم. خب بهترین کار اینه که ما سوالمون رو عوض کنیم. یعنی اینکه از مشاورمون یا از خودمون بپرسیم که من چطوری میتونم رفتارهای مثبت فرزندم رو افزایش بدم. در ادامه میگم که برای چی میخوایم این سوال تغییر بکنیم. خب فکر کنید که شما یه رفتار زشتی رو آوردید توی ذهنتون، یه رفتار منفی و بدی از فرزندتون و الان میخوایم بریم با هم تا یه ویدیو ببینیم چه کارهایی انجام بدیم که اون رفتار از بین بره. به قول ما روانشناسا اون رفتار خاموش بشه. چه کارهایی باید بکنیم؟ قدم اول اینه که به اون رفتار کاملا بی توجه باشیم برای مدتی. این تمرینی که میخوایم تو این ویدیو انجام بدیم برای 2-3 هفته هستش. مثلا بچه 3 ساله شما جدیداً زیاد دست توی بینیش میکنه، یا دختر 4 ساله شما جدیداً خواهر یا برادر کوچیکش رو اذیت میکنه. میخوایم این رفتار منفی رو از بین ببریم. برای 2 تا 3 هفته لطفاً این رفتار رو اصلاً نبینید و نشنوید. خیلی سخته. هیچ کامنتی ندید، مثبت یا منفی. مثبت اینه که عزیز دلم قربونت برم خواهرت اذیت میشه. منفی اینه که بچه بی تربیت، چرا دستتو همش میکنی تو دماغت؟ هیچ کدوم از این 2 تا راهکار به درد ما نمیخورن، میشن توجه و به احتمال زیاد رفتار تکرار میشه. خب میگید پس چه کار بکنیم؟ گام دوم خیلی کاربردیه. گام دوم اینه که رفتارهای مثبت بچه‌مون رو ببینیم و راجبش کامنت بدیم به بچه‌مون. حتما برای 2 تا 3 هفته که داریم تمرین اول رو انجام میدیم، یعنی بی‌توجهی به اون رفتار منفی، و حتما یک رفتار منفی تو ذهنمون باشه نه چند تا رو همزمان. در مقابل اون حتما روزی 2 تا 3 تا پیام مثبت بهش بدیم. رفتارهایی که واقعا مثبت هستش، واقعیه و در مورد بچه ما میتونیم این کامنت رو بهش بدیم. مثلا بگیم که تو خیلی تمیز غذا میخوری، یا چقدر نقاشیت قشنگه، چقدر رنگهای گلها رو قشنگ کشیدی، چقدر کوهها رو خوشگل رنگ کردی. پس قرار هستش که بچه ما پیام از ما بگیره راجع به رفتارهای مثبتش. سختگیری نکنیم، ما دنبال یه رفتار خیلی عجیب غریب نیستیم. خب ما تو این روش تربیتی که بهش میگیم روش تربیتی سازنده، داریم تمرکزمون رو میبریم روی رفتارهای مثبت بچه‌مون. پس در برابر باباش پشت تلفن برای خاله، کنار معلم مهد کودکش، حتما یه کامنت مثبتی به بچه میدیم تا کم کم باورش بشه. میدونید چه اتفاقی میفته؟ ما تو روانشناسی معتقدیم بر اساس یه اصول و قواعدی که وقتی رفتارهای مثبت تعدادشون بیشتر بشن، رفتار منفی یا رفتارهای منفی خود به خود از بین میرن. پس طبق قوانین روانشناسی یعنی این که وقتی رفتارهای مثبت بیشتر میشن شخصیت بچه شکل میگیره. یعنی این که برای خودش یه پرستیژی قائله، من امروز برای خودم ارزش قائلم، من مهمم. پس اون رفتار بده که مامان و بابا خوششون نمیاد رو خودم هم میدونم رفتار خوبی نیست و نیاز نیست اونا به من حتما بگن. آروم آروم رفتارهای مثبت بیشتر میشن و رفتار منفی از بین میره. پس این خیلی مهمه که ما دنبال این باشیم که رفتارهای مثبت بچه‌هامون چطوری بیشتر بشن. عرض کردم این سبک تربیت رو بهش میگیم سبک تربیت سازنده، یعنی توش عشق هست، توجه هست، محبت هست و تمرکز ما روی تشویقه، روی رفتارهای مثبت. البته که تنبیه هم داریم، ولی در مقابل این سبک تربیتی بازدارنده رو داریم.
اونجا تمام تمرکز پدر و مادر روی تنبیه و تهدیده. نکن، نباید، چرا، ریختی، رفتی، دویدی و همش رفتارهای منفی رو داریم میبینیم و براش داریم تنبیه و تهدید میذاریم. خب اون رفتار رو میذاریم کنار، این سبک تربیت رو، ولی یادمون باشه ما تو سبک سازنده تنبیه هم داریم. تنبیه روانشناسی، تنبیه ملایم، تنبیهی که بهش میگیم اصلاحی، یعنی یه رفتاری هستش که ما توش خشونت نداریم، فیزیکی نیست، داد نمیزنیم، بچه تحقیر نمیشه، ولی حتما فرزند ما باید بدونه که تربیت یعنی چی، حتما باید تربیت بشه، پس باید خوب و بد رو بدونه. برای دونستن خوب و بد باید عواقب کارش رو بدونه، باید با پیامد رفتارش مواجه بشه. یه ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه، حتما ببینید، چون اونجا یاد میگیرید که چجوری بچه ها رو تشویق بکنید. اگه قراره یه جمله تأییدی بگم، اگه قراره طی روز یک رفتار مثبت بچه‌م رو بگم، به چه شکلی بگم که بهترین حالت ممکن باشه.